ضربه پنالتی پشتش کریس رونالدو، بیرانوند هم مقابل توپ. قبلا تو فضای مجازی خیلی با کریس رونالدو شوخی کرده، امیدواریم این بار در عمل بتونه ثابت بکنه. ببینید کریس رونالدو پنالتی‌های سبزا، اونایی که پنالتی شده و اون قرمزا اونایی که از دست داده. سمت چپ مال تلویزیون فیفا رو دیدید و سمت راست هم برای بچه‌های خودمون 5 پنالتی آخرش رو که اتفاقا گلم شده به تصویر کشیدند. سانتوش میدونه که این توپ گل بشه فشار از تیمش کامل برداشته میشه. همه نگاه ها به رونالدو، میزنه ضربه رو میگیره بیرانوند. آفرین بیرانوند، علیرضا بیرانوند. تا حالا انقدر دوست داشتنی نشده بود این علیرضا بیرانوند، فوق‌العاده است. آفرین به بیرانوند. پنالتی بگیری، اونم پنالتی کریس رونالدو رو. همین یه روحیه‌ای تزریق میکنه.